خب بینندگان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. همه کارها ردیف و این که میگن هرچی دلتون میخواد، امیدواریم همون جوری بشه. بعضی وقتا اون چیزایی که امروز دلمون میخواد وقتی بهش میرسیم، فردا خیلی هم راضی و خوشحال نیستیم. و آمریکایی‌ها به همین دلیل میگن مواظب باشید که چه آرزویی میکنید. Be careful what you wish for. مواظب باشید چه آرزویی میکنید. داستانش هم اون داستان خیلی ممنون آقای شبستری، من پیشاپیش سال نو رو به شما تبریک میگم. داستانش فکر کنم اون داستان پادشاهی که دست به هر چیزی میزده طلا میشده، بعد دست به دختر خودش میزنه اونم طلا میشه و میگه عجب غلطی کردم. اون همون مایدس بوده، همین تعمیرگاه های مایدس که اینجا می نویسن، اینم اسم یه پادشاهی تو داستانا بوده. خب دوستان عزیز، من امروز حقیقتش تنبلی آمده بود و می گفت آقای لادنم که امروز کار داره، گرفتار شده بنده خدا، به جای یه نفر دیگه باید کار کنه نمیاد. خب تو هم اون وقتا یه ضرب‌المثلی بود، می گفتن خر لنگ منتظر هوش. دوستان، در مثال مناقشه نیست، ناراحت نشید. ما یه جایی یه چیز گفتیم، این دوستمون زنگ زده بود میگه آقا شما به فلانی گفتید اینجا. آقای میر مظفری سلام عزیزم، کجایی؟ ما 4 روز پیش، 5 روز پیش، هفته پیش برای شما یه ایمیلی فرستادیم، با این نادوستان و دشمنان درگیر هم شدیم، ولی شما مشغول نمایشگاه بودید. امیدوارم که نمایشگاهتون موفقیت آمیز بوده. اگر نبوده بیاین اینجا در تلویزیون مردم. ما قرار بود سالها پیش در نمایشگاه ایشون فروش فرش و هنر، به اصطلاح کارهای هنری رو انجام بدیم. حالا این کار خیلی راحت تر شده، دیگه احتیاج به نمایشگاه و اینها هم نیست. میتونید از هر استوریجی، از هر جای ساده‌ای این کار رو انجام بدید. یه کورنری درست میکنیم، اون حالا یا تابلو نقاشی یا فرشی رو که شما میخواین ارائه بدین، نور مناسبی هم براش درست میکنیم، نشون میدیم به مردم، اطلاعات رو میدیم که این 70 رجه، این 60 رجه، من که اصلا بلد نیستم، این بختیاره، اون نمیدونم کاشانه، و تابلوارم چیز میکنیم. در هر صورت خوشحالم که شما اینجا هستید، به دوستان دیگه هم بگید که ما هستیم و برنامه زنده هست و اون جنبش ما هستیم. اگر به جایی نرسید، این برنامه ما هستیم، ما هستیم، واقعا ممکنه به جایی برسه. و اما میگه که آقای سربی لطفاً به مردم بگید نرن دبی. گفتیم اگر به حرف ما مردم گوش میدن، مردم نرید دبی. این دوستمون میگفت که یه نفر زنگ زده به گویا کاستوم یا گمرک دبی و گفته این هواپیمایی که مثلا میاد 130 نفر 170 نفر داخلش هستن، یکیشون داره مواد مخدر میاره و اونا هم همه این مسافرای هواپیما رو لخت و مادرزاد. حتی اینجا میگن کاویتی سرچ. کاویتی این سوراخایی که تو دندون میزنه، نمیدونم برای جاهای دیگه هم استفاده میکنن، بله برای بدن هم استفاده میکنن، حتی سوراخ‌های بدنشون رو هم جلوی همدیگه. این دوستمون میگه من نبودم، شاهد نیستم، فقط دارم نقل قول میکنم. ناگفته نماند، نصف بدبختی‌های ما مال این نقل قولایی که نبودیم، ندیدیم، حدیث میگیم. آخونده اومده میگه که حضرت علی دست یه نفر رو زد برای دزدی، بعد دسته گفت یا علی یا علی، حضرت علی هم گفت پف، دست رو دوباره چسبون. یکی نبوده بگه آخه احمق، اگر دوره حضرت علی حکومت ایشون حکومت عدل بوده، همه نیازمندی ها برطرف شده بوده، مردم در دوستی و صلح و آرامش و وضع خوبی زندگی میکردن، دزدی کجا بوده؟ بعدم اگه حضرت علی تصمیم گرفته قضاوت کرده که دست این طرف رو قطع کنه، دیگه حالا چرا بعدن به گفته این دست، دست حرف میزده ها، نه صاحبش، دست میگفته یا علی یا علی، اونم نجاتش داد. کارمون خیلی خراب. در هر صورت این دوستمون میگفت که بگید نرن دبی، ما به شما میگیم نرید دبی. کجا برن این مردم بیچاره که این آخوند بهشون اجازه نمیده شاد باشن، خوشحال باشن، کنسرت بزنن؟ یا میرن ترکیه، یا میرن دبی، یا میرن قبرس. حالا قبرس بعد که برمیگردن، میدونید که واردات قبرس قدیما، این وقتا میگفتن طرف میره
از قبرس خر میاره. داستان حقیقیش رو اگه نگاه کنید، یابوهای قبرس خیلی معروفن، هنوز تا هنوز هم توی یونان و قبرس و اینا از این یابوها استفاده میکنن که از چیز بالا میرن. یابو مثل که از آمیزش خر با اسب یابو درست میشه، یه چیزی هست هم قویه هم یک کم کوچیکتره و یک موجود عجیبیه. در صورت مثل که برای ارتش از اونجا وارد کرده بودن و این مسئله میرن قبرس خر میارن از اونجا آمده. همه اینها یه ریشه یه اساسی داره. در صورت گفتم به این دوستمون چشم من میگم، شما فکر کردی به گفته من اینا سرته میکنن برمیگردن. این سرته هم اینجا میگن ترنران، یعنی پیچیدیم. ولی توی شیراز ما میگفتیم طرف میگه آقا سر ته کرد اومد، یعنی سرش گذاشت به جای تهش تهش اومد. بعض وقتا هم دیگه سرمونی که میذاریم به جای ته چنان گیج میشیم که نمیفهمیم سرمون کجا و تهمون کجا. در باره آقای ترامپ هم میگن جای سرش و ته اضافه شده. این که شما میبینید اینجا انقدر زشته به خاطر اینه که شما نمیفهمی سرش داری نگاه میکنی یا تهش رو داری نگاه میکنی. خب دوستان عزیز، من همینجور که بهتون گفتم نه کریسمس تعطیل کردیم نه سال نو تعطیل کردیم، چون دوتاش خورد به روزی که ما برنامه داشتیم و نه ببخشید به روزی که برنامه نداشتیم، یعنی خود به خود تعطیل بودیم. خیلی ممنون. این آقای فرزاد نیساری، نمیدونم فامیلیشون دوستان هم مثل که پسوند داره، ولی حالا اینجا میبینم فقط نوشته فرزاد نیساری، روزتون خوش صبحی جان. حتما آدم علی بوده که به علی دیگر آدم علی بوده که به علی دیگر ارادت داشته. این آدم فلانی بودن، البته تو شیراز میگفتیم، نمیدونم شما هم میگفتین یا نه، وقتی که یه نفر ملیجکی یه نفر بود بهش میگفتن این آدم اونه. حالا فکر کنم برای برده و اینام استفاده میشده که یعنی این آدم صاحب داره. در صورت که اگر کسی آدمه، آدم نباید صاحب داشته باشه، باید خودش علو تب داشته باشه و خودش صاحب خودش باشه. پیدا کن فرزاد جان، دو تا فرزاد داریم امروز دوستان. من از دست یکیشون خیلی در عذابم، حالا دو تا اینجا هست، چه خاکی بر سرم کن. میگو خدا برسه به مرد دو زنه که لابد هر دو میزنن تو سرشون، ولی این آقایون فرزادها اینجا زیاده. فرزاد زیاد داریم. آقای فرزاد یزدانی هم دوست خوبمون که قبلا هم در تلویزیون برنامه داشتن، گاهی وقتی ایشون هم میان. و اما دوستان شما به من میگین ماجرای 12 72 اینا چیه که همه دینا سعی میکنن داشته باشن؟ 12 امام توی مسیحیت، 12 اپیسود میگن اونایی که یاران جیزس بودن 12 بودن، ولی بعد از 12 میرسیم به 72. این ماجرای 72 چیه که همه سعی میکنن یه جوری خودشون رو به 72 هم بچسبونن؟ مثلا 72 شهید کربلا، 72 شهید دفتر حزب جمهوری اسلامی که منفجر شدن. مثل که اگه مثلا یکیش 71 باشه یه نفر دیگر هم میندازن اونجا به زور میکشن که بشه 72. یا اگه 73 باشه یکیشو میارن میگن فردا بمیره که بشه 72. نگاه کنید اینجا نوشته اشو زرتشت پیامبر ایرانی. آقا این پیامبر نبوده، این بیچاره رو بذارید به عنوان یک فیلسوف، به عنوان یک آدم خوب، هی نچسبونینش به دین و مذهب و این نور و مورم بالاش نبندین، خراب نکنید. یه نفرم که سالمه شما میان مثل احمدی نژاد حاله نور میذارین دورش، اینجوریش میکنید، بلاندش میکنید. این آقای زرتشت کجا بوده؟ از چه استانی بوده؟ ما اینجوری نداشتیم که. بله اکبری میگه حواریون به اون 12 تا میگن. ممنونم آقای اکبری. پیامبر نبود، فیلسوف بوده. در روز پنجم دی با 72 تن از یارانش در جنوب شهر بلخ افغانستان کشته شد. زرتشتیان این روز را خورایزد میگویند و به دعا و نیاز میپرزانند و آش خیرات میکنند. فردوسی درباره زرتشت چنین میگوید: خجسته پی و نام او زردهشت یا زردشت که اهریمن بدکنش را بکشت. خب آقا این که خودش کشته شد که، داستانش رو من نمیدونم. آقای فرزاد نیساری میگه ال
در شیراز یعنی دیوونه. من فکر کنم چلوخل، خب چلوخل هم دیوونه میشه دیگه، و اتفاقا شیرازی ها وقتی میخوان بگن که منو مسخره میکنی میگه که حالا دیگه منو عل میکنی. ولی جالبه این کلمه رو که الان گفتن، عل یعنی شما اگه یه نفر رو هم مسخره کنی به حدی که طرف دیوونه بشه، مثل که همین به اون مرز عل شدن و عل بودن میرسه. اینجا الکس رو میگن عل، الن رو میگن عل، و اینجا برای خودشون عل بسیار دارن. آقا هر جا بری عل فراوان است. عربان که تا دلتون بخواد عل عل عل. و اما این ماجرای زرتشت، بیایم سراغ دوستانی که دوباره 17 الان 5 ده، نه ببخشید امروز 7 ده هست، جمعه 7 ده ماه 1397، 28 دسامبر 2018 اینو خط بزنم. و آقای امیر حسین لادنم نیستن امروز با ما، آقای حسن ارشاد برنامه شماره 206 با شما خواهند بود. و نگاه کنید ایشون چقدر قشنگ از ایران برنامه درست میکنه، میفرسه یه روز قبل، من اینجا میگیرم میذارم نشون میدم به همین سادگی. ممنونم از آقای کوروش سلیمانی، امروز زنگ زدن و بهشون گفته بودم که آقا اگه میشه این شعر زمستان نیست رو برای ما خودت بخون، و اونی که شعر میگه وقتی خودش دکلمه میکنه بیان بهتر، حال بهتر، چون از دل برمیاد لاجرم بر دل میشینه. ایشون به من زنگ زد گفت سربی باور نمیکنی تو این شعر رو از خود من قشنگتر خوندی. فکر کنم یک کمی ما رو سر کار گذاشته، ولی خب ممنون و متشکرم. دلیلش هم گفت که من یه چیزایی رو فراموش میکنم و با وجودی که از رو میخونم ولی به اشکال برمیخورم، ولی تو این شعر رو خوب خوندی، نگران نباش. اینم که به ما اینو گفت، حالا ما پررو شدیم، میخوایم براتون یه شعر دیگه هم بخونیم. این شعر رو دوست خوبمون آقای ری مرحمتی که به تازگی ها فهمیده ممکنه شیرازی هم باشه برای شما سروده. شعری هست که زبان و بیان گاو و یک بز و یک مزرعه و خلاصه شعر جالبیه. بعضی وقتا این شعرها رو که میگن یک کمی من میترسم که اگر اینو خوندم خدایی نکرده دوستان بگن آقا این آقا رضا درست گفت، این آقا رضا ما بهش میگیم ری مرحمتی درست گفت و نباید کمک کنیم، نباید به دیگران. میگم نکنه ما با این کارمون دست خیر یا افراد خیر رو به اصطلاح کوتاه میکنیم از کمک کردن. اجازه بدید من همینجا تشکر کنم از آقایی به نام خسرو که دیشب بنده خدا 2 بار تماس گرفت زنگ زد، و ما هم از یه جایی بودیم، استودیویی و کار میکردیم، براش از اونجا زنگ زدیم و باهاش صحبت کردیم. ایشون نگران این آقای امید ستایش پور بود و گفت که من با 10 تا 10-12 تا از دوستان صحبت کردم، قرار شده نفری 10 دلار 20 دلار. گفتم آها این بهتر از اینه که مثلا یه نفر 200 دلار بده، چون نشون میده که هنوز آدمای خوب زیادن. اون بد نیست که، خیلی هم خوبه که یه نفر 100 دلار 200 دلار کمک کنه به ایشون، ولی وقتی 10 15 نفر با هم میان نشون میده که اینا با هم متحدن که به یه نفر ایرانی که امروز احتیاج به کمک داره کمک کنن. من به نوبه خودم از ایشون تشکر کردم، گفتم بهترین راه تماس همون امید ستایش پور از gmail.com هست. بعد ایشون بهتون میگه که به اصطلاح چجوری با پیپل کمک کنید. اگر یه وقتی شما راحت نیستید یا ممکنه اسمو عوضی بنویسید، با مردم تیوی میتونید به اصطلاح به عنوان دونیشن یا به عنوان هدیه این کار رو انجام بدید، ما هم برای ایشون میفرسیم. یه 4-5 دلاری برای ما خرج داره، هیچ عیبی نداره، اینم کمک ما به این آقای ورزشکار. اینجا میگه که ورزیدم شایان محبتی مردکی به پیش نچندان ورزیدم شایان محبتی مردکی به پیش نچندان نمود رفتارها ناپسند این مثل که قاطی شده شعره، چون نمیدونم گرفت داستان این نگارش به مرا تلخش تم. ما به این آقا رضا گفتیم قبلا هم این کارو میکرد، آقا رضا مرحمتی شعر میخوند برای ما و ما هم پخش میکردیم، گفتیم اگه امکان داره این شعر رو هم
خودتون بخونید و برای ما بذارید. ایشون هم لطف کرد گفت که سوربی تو صدات خوبه، آقا اینا ما رو سر کار گذاشت، ما نه صدامون خوبه نه ادبیاتمون خوبه، ولی خب خوشحال میشیم دیگه. این همین تعریفای دلخوش کنی که میگفتن همینه دیگه، دلخوش میشیم. گفت چرخشی برخلاف کعبه، مسیری برخلاف قواعد. شنیدی داشت گاوی مرد زاره، یکی بز چند مرغی در مزاره. توی جالیز بشکست پای گاوش، چو بختش تار شد او کاروبارش. به صد زحمت کشیدش در طویله، چو مردک بود تک دور از قبیله. ز درد و پیری با صد آه و ناله، همی افتاد حیوان چون تپاله. دوان گردید دهقان سوی بیتار، که دستم دامنت کارم شده زار. بیاوردش بر گاو سیه بخت، کپیده همچو کوهی تخت سرسخت. همین که دکترک یا همین که دکترک رفتی به سویش، لگد پرتاب کرد جفتک برویش. بگفتش این خری وامانده در گل، دگر دستش بشوی امید از دل. سه روزش میدهی فرصت، اگر شد بلند او روی پا با همت خود، وگرنه سعی دیگر پرملال است. حسابش با تو و تیغ حلال است. بزش بود از قضا با گوش بستیز، شنید این ماجرا و نحو تجویز. بزک رفت روز اول در کنارش، نگاهی کرد بر گاو و به پایش. بیاورد کاه و یونجه او به پیشش، بمالید پای او با پوز و ریشش. بگفتا گاو من سربسته گویم، بلند شو جان من نفعت بجویم. به روز بعد گفت او در طویله، که سر من خودش بحر طویله. ببین این مرغ ها بیرون زلاله، زلانه به فکر خود همه دنبال دانه. بگویم بحر خیر روح بحر خیر روی وساطت، بپاش و جمع کن تو این وساطت. هر آنچه گفت و سم میزد به رویش، تو پنداری که یاسین شد به گوشش. به روز سوم آمد سیخکی زد، که گاو بینوا یک عرعری کرد. خب ببینید این دوست ما آقای سلیمانی به من یاد داده که وقتی داره شعر کسی رو میخونی وسطش ول نکن برو یه جای دیگه، گاهی وقتا هم یادت میره کجا بودی، ولی نمیشه. مثلا گاو، به نظر من گاو که عرعر نمیکنه، عرعر صدای مخصوص الاغه. گرچه یادتون باشه این دوستان شاعر ما میگن شاعر که به تنگ آید، ببخشید قافیه که به تنگ آید شاعر به جفنگ آید، یعنی اینا برای که وزن شعرشون جور بشه گاهی وقتی اینجوری هم میکنن. در صورت صدای گاو مو اینجوریه. بگفت به روز سوم آمد سیخکی زد، که گاو بینوا یک عرعری زد. بگفت جمع کن خودت را و بپاخیز، وگرنه وعده اد با چاقوی تیز. همین که تیغ نامی خورد بر گوش، به کلی کرد درد پا فراموش. خودش را جمع کرد و نرم نرمک نکاتی خورد و تکانی خورد و زد بر بز چشمک. خودش را جمع کرد کم کم به پا شد، بزک خندان که دیگر روبرا شد. دوید بع کنان او سوی جالیز، که دهقان بیل میزد بهر پاییز. به او گفت خوش خبر را مژده ایده، که گاوت ایستاد و حال او به. کشاورز از خوشی با چشم گریان، همی ذکر خدا می کرد و حیران. به شکرانه دعا سر کرد و گفتا کنم قربانیش بز را در جا. جزای مهر چیست ای داد بیداد، خودم کردم که لعنت بر خودم با. به هر گاوی و هر جانوری تو مده دست مدد، تو راه خود رو. یکی درسی است همچون زر در اینجا، مکن تو مرحمت و لطف بیجا. تو هر صادق و پرمه
تو هر کس، تو هر چه صادق و پرمهر باشی، تو هر قدر صادق و پرمهر باشی، مکن خود را نخود توی حراشی. رضا رحمت مرحمتی، مریلند. آقا خیلی ممنون، بسیار آموزنده بود. یادم میاد که اون روز که ما برای آقای میر مظفری نوشتیم و این یکی از این دکتر یوسفیا خودش رو پرون وسط، دوستمون آقای غلام عباسی هم یه چیزی گفته بود که بعد گفت والا من نمیدونم سربی اصلا چرا من شدم به اصطلاح نخود این آش. البته ایشون آدم بسیار خوبیه، من گفتم اصلا مهم نیست، و ولی اون مردک هر کسی بود دی یوسفی دومشو گذاشت لای پاشو رفت و اینها. و اما این ماجرا رو من به یه نوع دیگه هم شنیدم. میدونید که اونایی که ذوق شعر گفتن دارن یا طبع شعر و شاعری دارن، یکی از دلایلی که میتونن شعر بگن اینه که اشعار دیگران رو خوندن. و وقتی شما اشعار سعدی این اون رو بخونی یا میتونی در بروزن اونها توی ردیف اونها شعر بگی، و کلاس هایی هم هست که حتی یاد میدن. ولی من از آقای مرحمتی تا حالا چندین بار دیدم و شنیدم که شعرهای قشنگ و پرمعنی میگه، و دیدید که اینجا این بز رفت به گاو کمک کرد و خیلی جالبه. آخرش میگه آقا به هر گاوی شما کمک نکن، راه خودت رو برو. حالا که به گاو کمک کردی، وقتی میخوان قربانی بدن برای سلامتی این، تو یه بز رو که ریش پروفسوری داری، اتفاقا آقای مراتی گاهی وقتی ریش پروفسوری هم میذاره، ولی آخرین باری که دیدمش ماشاءالله 10 سالی جوانتر شده بود، نه ریش داشت و اینها، خیلی شکیل و به اصطلاح مرتب مثل همیشه. دوستان شما هم اگر شعری گفتید، شعری خوندید، میتونید نوار ویدیوی خودتون رو جمع کنید و بیاین چیز کنین بخونید توی تلویزیون مردم، ما هم پخش میکنیم، به شرطی که با صدای خودتون باشه، با تصویر خودتون باشه و شعرم مال خودتون باشه. خدایی شعر اینو اونو کش نرید. و اما میگه که سوربی you are not in this page but you are in مردم تیوی. والا اینجا فکر کنم باید باشم ببینم. آقا شادی مال قبل بوده شما نوشتی سوربی، چرا اینجا آمدم؟ آقای سعید خان عزیز اتفاقا اومده now looking food. ای بلا، فکر کنم دیدی که من اینجا قبل از برنامه داشتم خوراک میخوردم. دوستان میدونید میگن اونایی که میخوان سخنرانی کنن، حرف بزنن، باید شکم خالی صحبت کنن که مثل تنبک، چون وقتی شکمت پر باشه یه گاز از بالا یه گاز از پایین و الی آخر. ما دوستانی داریم اینجا مهمون اون هستن، گفتن که حالا میخوای برنامه اجرا کنی یه خوراکی بخور، خوراکه رو آوردیم اینجا. بعد خودش دوستمون اومد اینجا گفت حالا بینندگان میبینن که داری خوراک میخوری. فکر کنم این سعید اینجا بی خود نی، این کمک میکنه به تلویزیون مردم، این فکر کنم جاسوس آخونداست. این وقتی کامپیوتر میفرسه، وقتی این دستگاهایی میفرسه، ما اینجا میذاریم، این داره رصد میکنه. چرا؟ چون به جای looking good نوشته looking food، یعنی اینقدر گرسنه است که حالا منو مثل خوراک میبینه. در اصل میدونم این گاهی وقتی کامپیوتر و اینها دست آدم به جای این میره رو این، بذارید ببینم F و G بغل همه، شما به جای G زدی F. خب اینم از این هستم، همه جا هستم، صفحه سوربی هستم، صفحه مردم تیوی هستم، مردمتیوی.com هستم، روی اون زنگ بزن و گوش کن هستم، روی یوتیوب هستم، والا همه جا ما هستیم، ولی دوستان که بیان حمایت کنن نیستن. حمایت کنید، آخر سال ممنون میشم، خوشحال میشم، به ما دلگرمی میدین، و الا من به این 10 دلار 20 دلارای شما محتاج نیستم. من گفتم اونها هم اینجوری. بله، پاسپورت ایرانی و چیپ. چیپ که میدونین چیه، یه چیزای کوچولو شما رو کردیت کارتتون، این روزا دیگه چیپ داره که از این ور میدوئن درستش میکنن و یه پروگرامی میارن و فلان. میبینید شما به این میگن چیپ. اینجا میبینید اصلا کلمه چیپس هم که میخوریم، هر چیزی که کوچولو و باریک و اینا باشه میگن چیپس، ولی این چیپه. اون چیپس برای که چند تاست، این چیپ الکترونیکیه. یه دوستی یه ویدیوی فرستاده بود و من دیدم که در
به اصطلاح سوشال میدیا به سرعت میچرخه و ببینید که آقا همین اول گروه پدر آخوندا، همین اول نمیدونم فلان جاکششون، فلان جانیشون، ولی دوستان این راه مبارزه نیست. راه مبارزه اینه که شما ببینید شما چه قدرتی دارید، اونا چه قدرتی دارید، و الا بیایم دروغ سر هم کنیم به جایی نمیرسیم. میشه همین 40 سال موندید، اول گفتید این آخوندا سواد ندارن، آقا میمد خونه عمو من 2000 میدادیم نماز میخوند، 2000 میدادیم دلا میشد 2000، خب لعنت به تو و عمود که اینا رو پول دادی زنده نگه داشتی تا حالا برسن به همین اموال نفت و نمیدونم این همه ریسورس، و ریسورس چی میشه معادن و فلان و بیسار اینا، برای که الکی حرف میزنیم. آقای فاضلی میاد میگه که من بنگاه ماشین داشتم، یه ماشین فروختم به رفسنجانی 300 دلار، بعدم پول نداشت براش فاینانس کردم. خب یکی نیست بهش بگه هم پوفیوزایی مثل تو که باور داشتن به خدای اینا به اینا ماشین قسطی دادن. دروغ میگن، چون دروغ میگن بعد توش میمونن. حالا چرا توش میمونن؟ آورده پاسپورت رو باز کرده صفحه اولش یا صفحه آخرش چیپ هست، یک همین این همین هم هست، این همین چیزی که تو کردیت کارتتون هست. و آقا چه بی آخونده اومدن تو پاسپورتتون چیپ گذاشتن که ببینن شما چی میخوری، به کی حرف میزنی، کجا میری، کجا پناهنده هستی فلان اینا. میگم این نیست عزیز برادر، عزیز خواهر، این نگاه کن، عکس پاسپورت آمریکایی بهتون نشون میدم، بذارید من میگم که چیپ اینجا بنویسید، چیپ این مای پاسپورت، ببینم اینها، نگاه کنید بابا، عکس آمریکایی رو نشون میده، پاسپورت آمریکایی، این چیپ هم از داخلش آوردن بیرون. بفرمایید یک لحظه اجازه بدین. الان میدونم اونو که مثلا دشمنه بهت میگه دیدی بهت گفتم این پدر سوخته مزدور آخونده است. نه آقا، نه من پدر سوخته هستم، نه تو پدر سوخته هستی، فقط شما افتادی رو دنده خری، منم دارم یکم تکونت میدم بیدارت میکنم. ببین United States of America، ببین چه چیپ قشنگی کرده لاش که کیف کنی. حالا چی میگه این؟ شما وقتی میری راجع بهش میخونی میگه چون توی فرودگاه ها، چون توی جاهایی که شما میخواین برین، من نمیدونم اونجایی که میخواین بریم چی بهش میگن، اونجایی که وارد میشیم امیگریشن هست و کاستوم هست، اونجایی که میریم چی، اونجا گمرک و فلان، وقتی داریم میریم چی میگن. میگه اینا چون کامپیوتر گذاشتن، سکنر گذاشتن، الان شما دیگه تلفنت سکنره و اسکن، هم اسکن میکنه هم اسکن میشه. اون روز من رفتم بنزین بزنم، دیدم این گستیشن ما که مال عهد خدای قبلیه یه پمپ جدید گذاشته، چراغم میزنه چشمک، دیگه لازم نیست شما بگردی دنبال سوراخ کردیت کارتتو بکنی تو سوراخ، هی بکشی بیرون، هی بگی آلومینیومش این، بگی مگنتش ساب رفته فلان. این کردیت کارتتو آخر ما این شماره کردیت کارتو اینا رو میدیم به شما، خودمونو بدبخت میکنیم. این کردیت کارتو میگیری روبروش پمپ بنزین، خانم پمپ بنزین، آقا نه اداره مهاجرت، نه دولت، نه حکومت، پمپ بنزین. اینه که میگیری جلوش، میفهمه این کیه، کجا رفته، چه کار کرده، فلان بیسار، تموم. حالا هم که داره بنزین میزنه یا دیزل میزنه، میفهمه چه ماشینی زیر پاشه، یا یه گالون بنزین ریخت توی بشکه ببره موتور چمنزنیش روشن کنه، یا ببره یه جایی رو آتیش بزنه. من نمیدونم ایرانی که میدونه دیگه there is no privacy، دیگه هیچ چیز خصوصی وجود نداره. دیدید من گفتم آقا قبل از برنامه نهار خوردم اینجا، آقای سعید خان از 3000 مایلی اینجا برای من مینسه نمیدونم خوراک خوردی. این گستیشن United State میگه ما این چیپ رو گذاشتیم که شما وقتی میای یه جایی این پاسپورت تو که باز میکنه طرف داره عکستو نگاه میکنه اصلا احتیاج نیست، همون جلد این پاسپورت رو وقتی میذاره رو این دستگاه، اون دستگاه دیدید که داره باهاتون حرف میزنه، این یه صفحه مثل صفحه مانیتور کامپیوتر یا یه شیشه است، وقتی میذاره رو اون،
اون داره این چیپو میخونه و چیپو که میخونه میفهمه که این سربیه، باباش شیرازی بوده، پدرش جدش هم شیرازی بوده، کی رفته آلمان، کی اومده اینجا، کجا بوده پارسال، امسال کجا بوده، الان هم که خب معلومه کجا داره میره چون اومده اونجا. و معمولا شما وقتی میری یک کشوری پاسپورت رو چیکار میکنی؟ یا تو جیبته یا میذاریش تو هتل یا میدیش تحویل یه نفر. تازه پاسپورت کمتر از چیزای دیگه این بر اون بر میره. از همه چی بدتر این کردیت کارت کوفتیه، این که اگر نداشته باشیم نونم نمیتونیم بخوریم چون پول نداریم، این همش با شماست و کجا هست؟ معمولا من چسبیده در کونمون. نگران این نیستید، ولی حالا نگران این هستید که پاسپورت ایرانی توش چیپ گذاشتن. آقا آخوند که چیپ رو درست نکرده، اینا از ارباباشون یاد گرفتن، یا از انگلیس یاد گرفته، یا از ایتالیا یاد گرفته، یا از آمریکا یاد گرفته. آمریکایی هم که میگه ما اینو گذاشتیم برای سهولت کار. دیدید اوباما میگفت نه ما تلفن گوش نمیدیم، که ما باید بریم دادگاه، همینجوری که نمیتونیم حرفای سربی و سعید گوش کنیم، باید بریم دادگاه قاضی رو نصف شب از خواب بیدار کنیم بگیم این سربی داره یه کارای مشکوک میکنه، مردم رو آگاه میکنه، قاضی اجازه میده ما تلفناشو گوش بدیم. بعد سربی به سعید میگه سعید چطوری خوبی؟ سعید هم میگه آقا اینقدر میدونم راجع به چلو کباب نگو، من مردم فلان بیسار اینا، و اینا رو چک میکنن، کنترل میکنن. ببین مهمون داشتن چه خوبه دوستان، قهوه ترک برای من اومد، باورتون میشه؟ بخورم به سلامتی شما. قهوه ترک، ما سه روزه کم کم داریم ترکی حرف میزنیم از بس قهوه خورد. خلاص یه دفعه خبر آمد که این آقای اوباما حرامزاده همه چیزها رو سیستما رو چک میکرده و کنترل میکرده و اینها از همه بدتر بوده. دوستان همین جوری که من میگم مواظب باشید، امروز که آخونده اونجا هستن ببینید دیروز چی خوردید که امروز اسهال گرفتید، تقصیر شاه و خوراکای شاه بوده، خیلی روغن داشته، روغن خوب. شما میگین روغن محلی یا میگید روغن خوب؟ شیراز وقتی روغن محلی رفت، روغن حیوانی رفت، اون وقت مردم روغن نباتی خوردن، به اون میگفتن روغن خوب. دادتتون اسهال گرفتید، خیلی هم ساده است، هر جا میرید بهتون میگن دیروز چی خوردید. امروز شما اگه اسهال گرفتی با آقای ترامپ برای اینه که دیروز اوباما خوراک فاسد بهتون داد و مردم عصبانی، الان مردم مثل دل و معده و روده و دیگه پایین میری پایین تر و اینا رو نکاری نداری. ماجرا این حالا پاسپورت چیپ گذاشته، حالا این اولین چیزی که شما رو کنترل میکنن. شما این تلفنی که میخری نمیذاره شما تلفن بزنی به مادرت بگی من زنده هستم، مگر اینکه اول به این تلفنه بگی من کی هستم، پول میخوام چجوری بهت بدم، کجا آدرسمه، شماره شناسنامه‌ام چنده، کی دنیا اومدم، تلفن قبلیم چه شماره بوده. ولی دوستان میان فکر میکنن واو شب القمر کردن و وظیفه‌شون رو در قبال مردم ایران انجام دادن. آقا ما امروز به مردم گفتیم که در پاسپورتتون چیپ هست. بعد به خودش نمیگه آقا ملت بدبخت و گرسنه ایران اصلا نمیدونه پاسپورت یعنی چی. اونی هم که میدونه پاسپورت یعنی چی دوره شاهی میرفته پوز میداده آشغالای اروپا رو میخریده میمده ایران. الان هم دوره خمینی هم میرن این ور اونور میان میگن آقا ایران خیلی خوبه. بعد بهش میگه خب پوفیوز چرا اومدی فلانجا برای کنسرت؟ میگه خب من که بهم اشکالی نداره، کنسرت هم میام اینجا، ولی اونجا میرم پول در میاره. بندازین دور این آشغالا رو، تا یه چیز کوچیکی پیدا میکنین اینا آدمای کمدان اینجوریه، یه چیزی کمی که پیدا میکنن فکر کنن او شق القمر شده. حالا خود شق القمر چه غلطی انجام داد برای به انسان؟ چی بوده این ماجرا شق القمر؟ حضرت محمد شق القمر میکرده؟ مثل که از همهشون بی ارزتر و بی معجزه‌تر همین حضرت محمد بوده. میگن معجزت چی؟ میگه قرآن. آقا این قرآن که کپی مسیحی‌ها و کپی کلیمی‌ها، اونای دیگه مار خم میکردن، مار راست میکردن، آب باز میکردن، جیزس معجزش چی بوده؟ چه داستانای افتضاحی این چند روز ما راجع به جیزس شنیدیم. یک میگه مرده، یک میگه رفته، یک میگه اومده پایین، یک میگه با ننش رفته پناهنده شده به مصر، یک میگه نه بابا با ننش نبوده، با فاسق ننش بوده، یوسف نجار.
حالا من نمیدونم تو اون زمان شما فکرشو بکنید، الان اگه یه دختر و پسر جوون بلندشن برن این ور و بر، ملت میگن اینا کارشون خرابه. یعنی چی؟ اون موقع 2000 خورده سال پیش آقای یوسف نجار این مریم بیچاره رو برداشته برده این ور و بر. خب یه احمقایی هم مثل این علی بنگی قرار شد با خودش و با استاش شبان، آخه این چیز دیگه، گاو میشه این بررز، با شبانش قرار شد بیان صحبت کنن، در رفت شبانش تا فهمید که آقا اینجا جایی نیست که بتونی بیای مردم رو گول بزنی، در رفت. اینم که رفته اونجا کالیفرنیا هم مثل که بنگ میکشه و هر گوگند گیرش میاد میکشه و سر خودش کرده تو سوراخ‌های مختلف و جوکای بی خود و این حرفا. در هر صورت این ماجرای پاسپورت و اینا رو به قول دوستمون وا بدید. حالا گیرم که اونا دارن تو رو کنترل میکنن. میخوای چیکار کنی؟ میخوای چیپس رو از پاسپورت در بیاری؟ میخوای چیکار کنی؟ یا شما که به من گفتی من رو آگاه کردی، من چیکار باید بکنم؟ این یه کلمه چه باید کرد و این دیوانه آقای حسیبی راه انداخته بود. حرف خوبیه. وقتی یکی میگه آخرش آدم باید بگه خب حالا چه باید کرد؟ هیچ کدومشون دیگه جواب ندارن. بریم یه چند تا چیز براتون بخونیم و بیاریم. عجب قشنگ این گل سرخی. اون وقتا به اینا میگفتن چینیای گل سرخی. میگه ای قاضی بی ایمو، این هیکل و نیمن نون. حالا ولی عجب یه دونه ویفرم بخورم. یه مدت دیگه همینجوری با تلویزیون پیش بریم، همینجا مثلا موهامون اصلاح میکنیم، ببخشید همینجا دستشویی میریم. دیگه الان هست طرف دوربین گذاشته تو خونش، دستشویی میره، آشپزی میکنه، مردم هم هی نگاه میکنن و پول میدن. اون نیکد کابوی، اون گاوچرونی که تو آمریکا یه شورت پاشه و یه پوتین میاد گیتار میزنه و اینا. بعد دیگه گفت من چرا تو خیابون وای میستم سرما؟ با خودش و دوست و دخترش تو خونهشون یه دوربین گذاشته بودن و این ماجرا. بذارید من اینا رو بیارم پایین که شما دوستان رو روی فیسبوک هم ببینم. قلب ترکی میشه، اشکم در آمد، قرآن با زوره پیکان خرافات دینی همه جا و در هر سنی تحمیل میشد بر ما. امروز خاتمی یا خانمی به من زنگ زد و گفت ما کنترل کردیم که دیدیم تو پول زیادی واسه گاز و برق پول پرداخت میکنی، با ما قرار ملاقات در ژانویه بذار تا باهات دربارش صحبت کنیم. اینجا هم هست، اینجا هم میگن که بیا با ما قرارداد ببند و مثلا اگه ماهیانه 200 دلار میدی برای برق و آب و اینا، ما باید یه قراردادی می‌بندیم که شما ماهی 90 دلار بدی به شرطی که سالی 50 دلار هم به ما بدی. بعد نگاه میکنی 50 دلار اول تو گرفت، در رفت رفت. مواظب باشید دوستان، خیلی مواظب اینا باشید. میگه شق القمر به عربی انشقاق القمر معجزه‌ای است که در روایات اسلامی به پیامبر اسلام محمد نسبت داده شده و گفته شده که کره ماه با اشاره وی از هم شکافته یا دو نیم شده است و پس از مدت زمانی کوتاه دو نیمه ماه دوباره به هم متصل شده هم. در سال 2010 میلادی یکی از کارکنان دانشمند مؤسسه علوم قمری ناسا، به انگلیسی ناسا Lunar Science Institute، میگه که به نام براد پیلی یادداشت گفت هیچ مدرک علمی قطعی گزارش نمیدهد که در نقطه زمانی در گذشته ماه به دو بخش یا بیشتر تقسیم شده است و دوباره گرد هم آمده است. اتفاقا مقاله این دوست دیگه همون آقای پرویز میگه، اتفاقا مقاله خوندم راجع به کشورهای باهوش، میگفت سرت کنتورهای با چیه راجع به نمیدونم کنتورهای باهوش میگفت سرطان زا هستن. حضرت محمد فکر میکرد کره ما به اندازه یک پیتزاست و میتونه نصفش کنه. بله بذارید یه چی براتون بگم. همین ماجرای کریستوف کولومب و اینا وقتی میان آمریکا و این بر اونور، اولا دو سه نفر بودن، یک امریکن وسپوسی بوده، یک کریستوف کولومب بوده اینا. بعد اینا چون چیزای دریا نوردی و اینا رو میدونستن، از همون قدیم میکشیدن با کمک این ستاره ها میمدن
به اصطلاح نمیدونم چی بهشون میگفتن وقتا، یادم بود. اینجا به گرسنگی میخورن و به اون مردم قبیله‌ای که مثلا پیداشون کرده بوده تو اون جزیره، الان اونجا یک ساحلی که اومده بودن، اینا چون میدونستن که مثلا امشب ماه اینجوری میشه فلان، به اینا گفته که اگه شما به ما کمک نکنید امشب ما ماه رو ور میداریم از آسمون. خب شب مثلا اول ماه بوده، ماه پیدا نشده، این بیچاره ها میترسن فردا برای این میارن چی میگن خوراک و اینها. بعد گویا میگه حالا شما باید یواش یواش صبر کنید، من اینو نمیتونم یه دفعه بیارم، همون اول ما دوم سه تا برسه به شب چیز. از این ماجراها زیاده و اینایی که کلک میزنن اینا آدمای شالاتانی بودن. شما ببین اگه اینا شالاتان نبودن نمیتونستن این افراد دور خودشون جمع کنن. و اون آدمایی که دور اینا جمع میشن آدمای خوبی هستن، ساده دل هستن. شما ببین این آقا مملکت اینجا رو تعطیل کرده. شما اگر ایران آخوندا بیان به مردم بگن خب اب نداره، ما به شما حقوق ندادیم، برین خونه به صابخونتون بگید من خونه رو رنگ میزنم به جای اجاره، شما چند تا ویدیو درست میکنی برای سوربی میفرسین که آخوندای پدرسگ ببین این کار کردن. باورتون میشه تو آمریکا سازمان دولتی به اینایی که الان 800 هزار تا بیکار، 400 هزار تاش حقوق میگیره، 400-500 تاش حقوق نمیگیره، بهشون میگه که برای که ماشینتون از دست ندین، برای که خونتون از دست ندین، بریم به اون کسی که قسط بدهکارین بگین که من میتونم بیام چمن بزنم، من میتونم مکانیکی کنم برات، من میتونم بیام رنگ بزنم، من میتونم بیام شیشت رو تمیز کنم. اصلا همچین چیزی امکان داره؟ اینا تو کدوم قرن زندگی میکنن که به مردم همچین چیزی رو میگن؟ اگه من اینو بگم و شما تا حالا نفهمیده باشی، از جایی گوش نداده باشی، میگی این سوربی عجب مزخرف میگه. یعنی اینو امروز صبح داشت میگو گفتن آقا معلوم نیست، الان روز ششم هفتمه که دولت بسته شده. کی دولت رو بسته؟ یک کسی که اومده به مردم قول داده من براتون دیوار میسازم و من مهندس دیوارم از همه بهتر، دیوار چین میسازم و گس وات، فکر کن کی پولشو میده. اینا داد میزدن مکزیک. حالا با پر روی میگه اگه شما به من پول ندید من دیوار نسازم من امضا نمیکنم بودجه سال 2019 رو. باورتون میشه؟ بعد اونا هم هیچی نمیگن، به اون نمیگن تو دروغ گفتی، به اینا میگن چرا پول نمیدی. این میگه آه ما که قرار نبوده پول بدیم، این قرار بوده خودش پول بده بسازه فلان اینا. بعد تازه اینا میگن ما اگه این پولو بدیم این پول تازه میره دست کارگرای مکزیکی که باید بیان اینو بسازن. یعنی رواج کار میشه تو اون منطقه که بیان کارهای غیرقانونی انجام بده. حالا شما بیا بشین با منطق با یکی از این دوستان، به اینا میگن بیس، بیس طرفدارای ترامپ، بهش میگه آقا این زن داشته رفته دو تای دیگر رو گاییده اینقدر پول داده، میگه اب نداره من که چیکار، من که تو رخت خوابش نمیخوام برم. حالا بلند شده رفته عراق، بهش میگن نترسیدی وقتی اومدی اینجا؟ میگه البته ترسیدم، چندین بار تا حالا میخواسته بره از ترس نرفته. یکی نیست بهش بگه آخه پوفیوزا این همون کشوری که شما 17 سال گفتید ما امنیت بردیم اونجا، حالا با این همه هواپیما و دستگاه پیشرفته خودتون میترسید برید؟ یه گزارش نشون میداد میگفت تو افغانستان از فرودگاه تا اون گرین نمیدونم محدوده تا گرین زون، تا گرین زون جرئت نمیکنن با ماشین برن، با هلیکوپتر میرن. میگه 5 دقیقه به 5 دقیقه تاپ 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 تاپ. خب این امنیتش. دموکراسیش هم که شما نگاه کنی، اون موقع بهشون کارزایی رو داد که همین مریلند آشپزی داشته، نمیدونم رستوران داشته، حالا بهش غنیمنی رو داده، اشرف غنی رو داده، هر روزم حالا محتاج طالبان شدن. بعد برید عقب ببینید طالبان رو کی درست کرد، کی آورد. طالبان از زمان جنگ روسیه و فلان اینها که خود هیلری کلینتون هم گفت ما درستشون کردیم. بعد تو عکساشون هم توی با ریگان بنویسید Images of Reagan and Taliban، توی وایت هاوس طالبان آمدن. امروز هم که 60% مردم افغانستان به حرف طالبان عمل میکنن. بعد این میگه بله البته که من ترسیدم، ولی من نگران همسرم بودم،
آخه پوفیوز، تویی که این بچه زاییده، تو رفتی با دو تای دیگه این ور ور بودی و یکی 150,000 دلار داری، یکی 130,000 داری، چه نگرانی برای این داری؟ این اگه طورش بشه یکی دیگر میاری 100,000 دلار بهش میدی جوونتر. اتفاقا مقاله فلان، اوکی خب اینم از این ماجرا. و اما ببینم براتون اینجا چی گذاشتم. ساعت چنده؟ 2:49 است. ما امروز میخوایم بریم 90 دقیقه با سوربی، اوکی؟ اعتراض نیست؟ بله. میگه شخصی تعریف میکرد در تهران مکانی مخصوص برای ارامنه مسیحی هست که آزادانه شب کریسمس را اونجا جشن میگیرند و برای بزن به کوب و به نوش هم موردی ندارن، یعنی اذیتشون نمیکنن. بعد میگه رسمه که در لحظه تولد حضرت عیسی 1 دقیقه چراغ‌ها را خاموش میکنن و همدیگر را میبوسن. میگه پارسال نزدیک به 10,000 نفر در این جشن شرکت کردن. جالب اینجاست وقتی چراغ‌ها روشن شد 9,800 نفر گفتن اللهم صل علی محمد و آل محمد. این یعنی همشون مسلمون بودن رفتن اونجا. یادمه ما تو شیراز یا تو ایران شب ژانویه همه جا مهمونی میذاش، هتل فلانی شب ژانویه، مهمونی شب ژانویه، خواننده ویگن، خواننده فلان. یه دونه مسیحی اونجا نمیرفت چون مسیحی با فامیلش با خانواده‌شون تو کلیسا بودن. حالا من کریسمس یادم نیست تو شیراز، با وجود که هم کلیسا بود هم چیز، ولی شب ژانویه یادمه همه مسلمونا میرفتن. و من نمیدونم دیگه تو زمان شاه شما کاباره و شب نشینی کم داشتی که این شب ژانویه، شب سال نو مسیحی رو هم از این ارمنیا و مسیحی های بیچاره کش میرفتید. در صورت اینم این جوک بود و عکساش هم گذاشته اینجا. البته عکسایی که گذاشته نوشته عکس حال هوای کریسمس در جلفای اصفهان. اجازه بدید من اینم بهتون نشون بدم و امیدواریم همش از شادی و خوشی و شرکت آجیل و ماجیل و اینجوری باشه. اینم از این بیا نشون ندادم که بفهم. 4-5 تا عکس این عکس ها رو بعضی وقتا وقتی 2-3 بار یه کسی میذاره هی برای هم میفرسن دیگه تک تک نشون نمیده و به صورت یک کارت پستال یا یک کارپوت بعد کارپوستال ها یادتونه مثلا شما میرفتی اصفهان عکس 4 جا 5 جای مشهور اونجا رو گذاشته بود که شما میخریدی و برای دوستانتون یا پست میکردی یا میذاشتی وقتی برگشتی بهشون میدادی. میگه که بله آفرین بر آهان برای آقای مرحمتی نوشته بودم که اگه میشه این شعر رو با صدای خودتون بخونید تا پخش کنیم. نوشته که همون صدا شما صدات خوبه بخون نترس برو من هواتو دارم. و اما میگه اگر سعدی امروز زنده بود به جای اون شعر معروف که همه ما فکر میکردیم از تو نیویورک وقتی میری اول این شعر رو میبینی بنی آدم اعضای یک پیکرن یا یک دیگرن، بعدن ممکنه مجسمه آزادی رو ببینی. اولا شما از نیویورک مجسمه آزادی رو نمیبینی. من اینقدر با ماشین گشتم سالها پیش نزدیک بود تصادف هم بکنم. بعدم فهمیدیم آقا مجسمه آزادی باید سوار قایق بشی بری یه جزیره دیگه. این یک. دوما اصلا از این مزخرفایی که اینا همه گفتن آقا شما چی میگی بالای سردر سازمان ملل دوتا چی هست؟ یکیش نوشته کوروش کبیر و ما ایرانی ها چنین و چنان، یکیش هم نوشته بنی آدم. معلوم شد یک قالی. اینم این ظریف اینا مال همین دوره آخوندا دادن به سازمان ملل، پارتی بازی هم کردن این قالی یا فرش رو توی اتاقی گذاشتن که این اتاق بازدید برای عموم آزاده و شما که میری مثل این قالی هایی که نوشته نمیدونم ساخت نمایشگاه فلان یا چی نمایش صنعتی میگفتن صنعت دستی کار دستی فلان، اینجا نوشته بنی آدم اعضای یک دیگرن یا یک پیکرن که در آفرینش ز یک گوهرن، که حالا بعضی ها میگن نه آقا این گوهر خدا نیست، اون گوهر طبیعت بمانه.
این میگه که اگر امروز سعدی زنده بود، این همشهری سربی میگه بنی آدم ابزار یک دیگرند، گهی پیچ و مهره گهی واشرند، یکی تازیانه یکی نیش مار، یکی قفل زندان یکی چوب دار، یکی دیگران را کند نردبان، یکی میکشد بار نامردمان، یکی اره تا نان مردم برد، یکی تیغ تا خون مردم خورد، یکی چون قلم خون دل میخورد، یکی خنجر است و شکم میدرد، چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها در پی کسب و کار. خلاصه پر از نفرت و کین و آز، یکی همچو کرکس یکی چون گراز، تو که از مهنت دیگران بیغمی، در این عصر نامت نهند آدمی. حالا هرچی هم علامت سؤال و علامت تعجب و اینها هم بوده آمده. خوب خوندم؟ خیلی آقا عشق و علاقه داره میاد بالا از این فیسبوک. میگه تا آخر تماشا کن. حسنی مبارک رئیس جمهور مصر دیروز در دادگاه حضور یافت علیه مرسی، رئیس جمهور منتخب مردم پس از انقلاب، شهادت داد. عجب دنیای عجیبی است. انقلاب کردند تا از 35 سال حکومتش رهایی یابند. حالا امروز خودش آوردن و شهادت میده. انتخاب شده از سوی مردم که علیش انقلاب شد در قفس ایستاده. رئیس جمهور مرسی به زندان ابد محکوم شده. با این وضع هر چند ماه تهمتی اضاف میشه و او رو محاکمه میکنه. مرسی مال این سازمان اخوان المسلمین. بعضی از این دوستان ایرانی میگن اخوان المسلمین، نه بوجود اخوان المسلمین. و این آقای مسلی هم خودش یه جورایی دیوانه روانی بود که وقتی آمد سر کار دوباره از همون حرفا که میخواد دنیا رو مسلمون کنه و نمیدونم اینا، مردم هم گفتن آقا برو، که بعد دیگه اون السیسی کی آمد انداخت اینو زندان و خودش هم حاکم شد و بعدم حسنی مبارک رو بردن از زندان بیرون. و الانم حسنی مبارک نگاه کنید قیافش خیلی بهتر از این مرده هست. البته این یک کمی قدیمیه. در صورت این حسنی مبارکه، اینم مرسی که اون اوائل بعض وقتا دوستان میخوندن مرسی، گفتیم بله ایشون احتیاج داره به مرسی. مرسی یعنی بخشش. خب اوکی، اینم از این. ببینم براتون دیگه چی نوشتم. آره زمانه میخواییم فیلم رو پخش کنیم؟ نه دیگه، اون ماید شهادت میده که بندازن پدر این در بیاره. فقر در مراکش میگه بفرما زنده باش پادشاه کاخ نشین، به هر کجا که روی آسمان همین رنگ است، شرم بر رهبری که از حال ملتش بیخبر باشد. دوستان دیشب اینجا همین آمریکا نشون میداد این بیچارهایی که تو پارادایس بودن، اسم شهر بهشت بوده، که من وقتی گفتم این جای خوبی بوده آقای پتیک توضیح داد و به درستی هم توضیح داد که آقا اونجایی که خوب بوده اون چیچی بیچ بوده، ملی با بیچی هم چیزی که این دوستمونم آقای خسرو مثل که از اونجا زنگ زده بود دیروز، 424 ایریا کد لس آنجلس و ملیبه و اینها هست. خب بذارید من ببینم این عکس رو میتونم بکشمش اینجا و بله کامرای دو اینه، اینم ببندم. این دوستان تو مراکشه. البته من برای دوستمون نوشتم دوست عزیز، اینایی که اینجوریان حالا گور پدر دیکتاتور، گور پدر سازمانایی که باید به مردم برسن و نمیرسن، ولی خود اینها بعضی هاشون از لحاظ روانی اشکالایی دارن. اینجا یه سرهنگی بود که میگفتن ویتنام خدمت کرده و اینا، زیر یه پل میخوابید، همه هم میشناختن، براش یکی نوشابه میآورد، حتی براش مشروب میآوردن، یکی براش سیگار میآورد اینا. بعد زمستونا میآوردن بهش میگفتن آقا بی برو فلان جا خونه یه آپارتمان یه اتاقه بهت میدیم، نمیرفت. اینا دوچار اون توهمات شدن تو مغزشون، حالا یا مالی خونی ها یا هر چی، فکر کنن همه دنیا بر علی اینا هستن. نگاه کنید، البته این من نمیدونم تو مراکش هم همین اوضاع هست یا این طرف از گرسنگی و سرما و گرما رفته اینجا. با هم ببینیم این یه مقدار خار یا خار و خاشاکو از اینجا برمی داره
من دیگه چرا دارم فیلم رو برای شما توضیح میدم؟ بفرما. هذه سيدي بقايا نتاع الماكلة نتاعو، هذا دبشو. خوي بعد خدا قارنشين شده. هذه شوي خضرة شوي. سبحانك اللهم وبحمدك. يعني شي تخمر داره سلاد هم داره. حالا اینا رو خدا میدونه از تو چه آشغالای جمع کرده آورده. میبینید که شوی زیت. ادخل ادخل سيدي. هو هذه هي عيشته يوميا، يدخل بالطريق هذه فهمني. شوف كيف هذا المركز ويخرج بالزحف. هذا الماء خلاصه. شما از این چیزا كل يوم هكا تدخل روی يوتيوب بزنید میبینید. حتی توی آمریکا، همین توی کالیفرنیا، یه خیابونی هست، یه منطقه هست که الان چند ساله واقعا نمیدونن چی کار کنن که این هوملس و نمیدونم فقرا و اینها برن. خرج زیادم میکنن، ولی اینا درسته که یه سریشون آمدن اونجا از نداری، ولی یه سریشون از معتادی به اونجا کشیده شدن. و نمیدونم، من تو مقامی نیستم که بله. خب ما اون روز یه حرفی زدیم، به اینا میگن دوست خوب. دوست خوب اون نیست که هرچی شما میگی، حتی اگر اشتباه و غلط هم باشه، بگی شما درست میگی. به به چه چه. دیدید بعض جا یک شعر میخونه، یکی از اون ته میگه احسنت دمت گرم. تو مجلس ایران هم همون موقع رسم بوده، هم حالا هی احسنت احسنت به هم پرت میکنن، نمیذارن یک کسی ایراد بگیره، ایب و ایراد بگیره. ما آمدیم اینجا، یه نفر پیغام گذاشته بود، گفته بود که من اتفاقی، نه تصادفی، اتفاقی برنامه شما رو دیدم. ما اومدیم یه کمی هم مسخره‌بازی در آوردیم، گفتیم آقا شما بیا به ما بگوییم چجوری امکان داره آدم اتفاقی بره یه برنامه رو ببینه. پتیک، این دوست خوبمون، آمد نوشت که کاکا جون سلام، من این عکس رو میفرستم که ثابت کنم بهت میشه اتفاقی برنامه ای رو دید. میگه که من خودم 4 سال پیش داشتم یه ویدیوی دیگه ای رو نگاه میکردم، یه دفعه این بغل عکس تو با آقای مسعود انصاری، با آقای احمد علی مسعود انصاری رو دیدم. اون ویدیو که تموم شد، آمدم این ویدیو رو تماشا کردم و درسته که اون روز اتفاقی با تو آشنا شدم، ولی تا امروز با تو هستم، با برنامه هات هستم. پس میشه اتفاقی برنامه رو دید. دیدم آقا درست میگه، حرف حساب جواب نداره. تو فرهنگ من و شما میگه جواب احمقان خاموشیست. نه آقا، حرف حساب جواب نداره. ولی وای میسیم اونی که حرف حساب میزنه سرش داد میزنیم، فوشش میدیم. آقا حرف حساب جواب نداره. درست میگه آقای پتیک خان، ممنونم. بعد عکسم فرستاده، میگه نگاه کن مثلا این برنامه قبلیت که بوده، نگاه این نزدیک این ورش بکن، نمیدونم یکیش عکس عربیه، یکیش عکس کارتونه، یکیش عکس بز شاخداره، شما اینو داری تماشا میکنی. یه بار دیگه بهت نشون بدم. میگی حالا این اینا اتفاق و تصادفیه که یوتیوب برای شما درست میکنه و شما میری نگاه میکنی، جذبش میشی. و البته ما هم که از جواب وای در نمیمونیم، برش نوشتم کاملا درست میگی، ولی شما اگه رفتی یه برنامه رو دیدی برای بار اول، برمیداری به طرف زنگ میزنی فوش میدی، خب اقلا 4 تا برنامه دیگه‌ش هم ببین، بعدم بگو چی گفتی. یعنی این که زنگ زده پیغام گذاشته سوربی من برنامه تو اتفاقی دیدم فلان فلان، مردک خب بگو من چی گفتم. تو این برنامه مثلا گفتی 2 تا میشه 9 تا،
دو دوتا میشه چهار تا. منم صدا تو پخش میکنم، مردم میگن بابا سوربی اشتباه گفته، این آقا درست گفته. تام انسان باش، به خودت اتکا داشته باش. سلف استیم اینجا میگن، اتکا به نفس. وقتا من خوندمش اتکا به نفس، میگفتم خدایا اتکا به نفس یعنی چی؟ خب اسمتو بگو، شمارتو بذار، ما تماس میگیریم میاریم تو برنامه. بله، میگه که my Facebook has been hacked and I called to face that they told I have to buy card for $50 to fix it. Now I am using a tablet. من نمیدونم حالا این کار رو برای کامپیوتر انجام میدن که شما یه پروگرامی میری نگاه میکنی، یه وبسایتی میری نگاه میکنی، بعدش یه دفعه کامپیوتر شروع میکنه به جیغ زدن که آوی اینجوری شد اونجوری شد. حالا شما شانس آوردی، یکیش هست میگه ما شما رو عکس تو دیدیم در حال فلان، باید $5,000 بدی. خیلی ها پنیک میکنن، اونم این روزا، میگه آقا حالا نگن ما رو بگیرن الک الکی، میفرسن بیچاره ها. این من فکر نمیکنم به اصطلاح مال فیسبوک بوده باشه، یه وبسایت. البته همشون دیگه روزا اینا مثل ویروسه دیگه، تو همه چیز میاد. وقتا هم گفتن اپل خوبه ویروس نمیزنه، الان هم اپل از موقعی که این اپ و فلان اینا زیاد شده اونم مثل که ویروس بهش زده. در صورت مواظب باد باشین، بعد پنیک یعنی نترسید، وحشت نکنید، فوری اون کاری رو که اونا میگن انجام بدید. خیلی هاشون اگه شما شروع کنی پول بدی، دوباره سه روز دیگه میگه این پول دادنش خوبه، سه روز دیگه میاد سراغت. ولی یا کم محلیشون کن، یا پول نده، یا یه سازمان هست. اتفاقا این FBI برای من فرستاده که بگم تو برنامه ها، یک سازمان هست که شما میتونید به اون سازمان تمام حتی این مزاحمت ها ریز و اینا رو ریپورت کنید و اونا کارشون اینه که پیگیری میکنن. در صورت ممنونم از آقای پتیک مهدسیان که این موضوع رو به من گفت، حتی از اون دوستی که لطف کرده پیغام گذاشته ممنونم. آقا خانم آخر ساله، بیاین تصمیم بگیریم برای سال نو حرف مخالفامونو گوش کنیم. ما نگفتیم قبول کنید، نگفتیم بهشون احترام بذارید. چون شما تا به یک کسی احترام بذاری یعنی حرفشو قبول داری و عمل میکنی. نه، گوش کن، فکر. دوست داشتی احترام بذار، عمل کن. دوست نداشتی برو راه خودت. بیان این بشه نیو رزولوشنمون. اوه اوه، خب معلوم شد که این قهوه ترکی سینوساتونم باز میکنه. حسنی مبارک اصلا انتقام جویانه شهادت نداد و خیلی لوتی منشانه برخورد کرد. میگه زولبیا میخوردن و از میگفتن به به، زولبیا میخوردن و میگفتن به به. من نمیدونم خال زولبیا که آدم میخوره بگه به به، عیبی نداره. تو نات تو، بله این انگلیسی که نوشته. اوکی، یوزینگ. آقا تون ننویس، قبل از اینکه انتر بزنی بخون که به جای هی بخوای تصحیح کنی اونجوری باشه. در اصل ممنون، متشکر دوستان عزیز. بذارید براتون یه چند تا چیز دیگه بخونم. و بله، میگه مغزش از محیط فکرش خارج نمی شود. این هم یک ارتشی بازنشسته. اینو ببینید با هم. حالا نمیدونم ایشون از کجا میدونه که این ارتشی بوده، ولی از این چیزا زیاده. اتفاقا اون دفعه قبل توی این امریکا گات تالنت یک کسی خودشو پسرشو سگاش برنده شدن، چون کارهایی که میکردن خیلی کارهای نمایشی موزون ردیف و جایزه $1,000,000 هم فکر کنم اونا گرفتن. این تربیت کردن سگ و گربه و بز و فیل و نمیدونم، بله بز رو تناب را میره، بز براتون چهارعمل اصلی انجام میده. من اینو تو شیراز توی اون چیز فرع دیدم. توی سیرک سیرک پل فرع دیدم. ببین همین بعد دیگه اسم خیابونا رو میذاری اسم زنت،
بعد طرف میگه آقا چیز فرع اونجا بود، منظورم خیابون فرع. بله این داره با سگاش میاد، اینا هم که عقده اسمشونو دارن، اسمشونو از اول تا آخر این جلو می نویستن. بله این یکی رو دوتا پا را میره، اونا هم مثل بله بله. این دوستمون نوشته که این ارتشیه حالا هم که بازنشسته شده به اصطلاح دوست داره به اینا رژه رفتن و امر و نهی و اینا رو یاد بده. دوستان باور دارن که تمام این حیوانایی که کارهای عجیب غریب انجام میدن یا اینا ابیوز میشن، ابیوز یعنی اذیتشون میکنن. حتی طرف بگیم آقا ابیوزش نکردم، اون توتی نه، این پرندای مرغای عشق بیچاره دم حافظیه یه دونه شادونه دستش بود، این صاحبش اینجوری میکرد، این نک میزد یه فال میگرفت این بهش شادونه میداد. اینا رو گرسنه نگه میداشتن، ابیوز میکنن. این سگا رو با تریت، با این خوراکی بهش میگن مخصوصه مثل استخون و فلان، اینا رو ابیوز میکنن. حالا خیلی ها میگن این کار باید قطع بشه، تموم بشه، چندین سیرک تا حالا تعطیل شده تو این چند سال اخیر. خیلی ها میگن نه آقا اگه بخوام اینجوری کنیم همه چیزا یکی پس از دیگری از بین میره. کی درست میگه من نمیدونم، من نظر خودمو دارم، شما هم نظر خودتون داشته باشید. و اما آقای دکتر داریوش احمدی عزیز برادر، شما گفتی این جبهه شیشم جبهه پن فلان این یه چیز نرماله، ما رو جبهه ملی. به نظر میاد که شما مثل من متوجه نشده بودی ولی فکر کردی متوجه شدی و برای خودت یه توضیحی درآوردی و اون توضیح رو هم به ما دادی ولی کار نمیکنه. الان من اینجا بهتون نشون میدم دوستان، بذارید این صفحه رو بزرگتر کنم که نوشته هاشو بتونم بهتون بیارم اینجا. ببینید ما بله چرایی جبهه پنجم و ششم، من آخه تعجب کردم این به این سادگی که این دوستان میگن نیست، یه اتفاقی افتاده توی این جبهه عظیم ملی ایران. در آقا ما 26 نفر عضو داریم. چرایی پایان جبهه ملی پنجم و آغاز جبهه ملی ششم از جمال درودی. در روز 26 آبان 1397 جلسه دو هفتگی دوستانه هیئت اجرایی جبهه ملی در منظر دکتر موسویان برگزار شد. در آن نشست انتخاباتی خلاف اساسنامه، آقای داریوش احمدی خلاف اساسنامه جبهه ملی ایران مصوب نمیدونم این چیه پلنوم 1182 انجام شد که رویه انجام آن در تخلف فاحش اساسنامه که به مثابه قانون اساسی جبهه ملی به شما می رود بود. از آنجا که این امر تکرار تخلفات گذشته هیئت اجرایی بود، شماری از اعضای شورای مرکزی اعلان تشکیل جبهه ملی ششم را که برنامه تشکیل آن به علت همین بیقانونی و انحصارگرایی از سال 1386 ریخته شده بود ضروری دانستند. برای آگاهی هموندان و علاقمندان جبهه ملی از غیرقانونی بودن همین خلاصه این که آقا چی میگن مورچه چیه کله پاچهش چی باشه. دوستان شما تو این 40 سال گذشته چه چیزی از این جبهه ملی دیدید؟ حالا آقای بیژن مهر این میخواد به زور ما رو قانع کنه که اینا خیلی هم فعال بودن، خیلی هم کمک کردن. آقا بنده چیزی ندیدم، شما چیزی دیدید برید دنبالشون، برید حمایتشون کنید، ولی بدونید تو کدوم جبهه هستین. ششم هستید، پنجم هستید، هشتم هستید. اون وقتا ماسک میکردن توی این بانهوف و ایستگاه قطار آلمان، یکی میخواست ازیوری بره ازیوری سوار میشد، یه ایستگاه بعد پیاده میشد ازیوری میرفت. حالا ببینید این حزب ها و جبهه ها و اینها، شما اگه سوار شدید اجازه میدن پیاده بشید؟ یا مثل سازمان مجاهدین اگه پیاده شدی میگی مزدور بود؟ 40 سال گذشته، نه یک رهبر، نه یک برنامه، نه یک ابزار کار. این ابزار کار خیلی مهمه. یه عکسی برای من فرستاده بود پتیک، دیدم با این ابزارهای برقی و اینها داره نجاری میکنه. گفتم آها چقدر خوب شما از این ابزار مبزارها استفاده میکنی،
نه خودت اذیت میکنی نه مردم رو، مثلا یه کار یه روزه رو 6 روزه باید انجام بدی، یعنی طولش میدی. گفت من یاد گرفتم که ابزار بخرم ازش استفاده کنم و پولشم توی کار کردن در میاد. ابزار اول هدف، بعدن برنامه، بعد باید ببینی چه ابزاری داری برای اجرای این برنامه، بری دنبالش. اینا که همه ما میخوایم یه حکومت بیاریم، شما نمیدونی اصلا دلت کباب میشه، میخوام شق القمر کنم. اصلا آزادی نگو، انتخابات دیگه نپرس، رفراندوم که اوه به به. ما اون روز اینجوری کردیم، یکی برای من نشتو آقا چقدر قشنگ لبات و قنچه کرده بودی، فکر کنم فرهاد پارسی بود. فرهاد پارسی اون پشت مشتا برنامه ما رو نگاه میکنه ولی خجالت میکشه که بیاد صحبت کنه. امیدواریم که ایشون هم از اون حالت خجالت بیاد بیرون و بیاد به کار و زندگیش برسه. اینم گفت میریم و ما دستور میدیم اینجور و اونجور. اونم به اصطلاح بادی بود و رفت گذشت. بله، اون مراسم خاک بر سرش میریزه و بهتون نشون دادم. این شعر سلامت را نمیخواهند پاسخ گفت از آقای کوروش سلیمانی رو براتون خوندم، اگه کسی میخواد بگه تو براش بفرستم. امروز اون شعر اون، من متوجه نشدم چرا تیتر شعر آقای رضا مرحمتی جنبشی در جهت عکس کعبه یا هم چیزی بود، ماجرای گاو و بز بود، کعبه این وسط چه کار میکرد نمیدونم. بله، این هم که آقای آریان پور گفته بود که بهتر نیست به جای ذکر مصیبت و ارسال فحش و لعنت به مسئولان جمهوری اسلامی با روشن کردن چراغی مسیر را آزادی، عدالت اجتماعی و جمهوری مردمی ایران را کمی روشن‌تر سازیم. اینم اون روز گفتیم. بعد اون ماجرای قشم رو بهتون نشون دادیم، اگه ندیدید برنامه چهارشنبه و دوشنبه گذشترم برید ببینید، که دوستمونم اون برنامه گفتار عقل بشر شماره 82 رو اجرا کرد و فرستاد و برای این گزارشی هولناک از فلان تلویزیون که بعد آقای چیز میگه آقا این یکی دیگه آمده به نام الله یار کنگرلو و یک آدمی دکتری توی کولومبیا، اینجا کولومبیا دانشگاه خوبی هست توی نیویورک و اینا درس خونده، اینجوری قربون صدقه رضا پهلوی بره. فردا اگه رضا پهلوی یه کاری بشه این میخواد چیکار کنه؟ میخواد دولا بشه؟ گفتم بهتون یکی از اینایی که به من فحش میداد افتخارش این بود که اینشون دولا میشده، شاپا میذاشته رو پشتش سوار اسب میشده، که من گفتم این خب شاهنامه، گفته آقا یه کرسی یه چارپایه برای من درست کنید. بله، واقعیت تلخی است ولی حقیقی است، با یک تفاوت، بعضی ها با یکی دو بار دوزاریشون میفته و بعضی ها مرتب تکرار میکنند و بهانه میارن. من پس از یکی دو بار درد کشیدن متوجه شدم در بیشتر مواقع که دیگر جوان نیستم و آن ممل رو رو بر. آها، ما برای یه دوستی نوشتیم که آقا ما چند روز پیش یه چیزی رو برداشتیم اینجوری چرخوندیم، فکر کردیم هنوزم 15 سال پیش 30 سال پیش 40 سال پیشه، بعدن که اینو چرخوندیم گذاشتیم تو ماشین جاش شد، بعد دیگه حالا هر چی می‌خواستیم خودمون برگردیم دیدیم نمیشه، گفتم حالا یکی پیدا بشه ما رو به چرخونه برگردونه. خلاصه دوستان مواظب خودتون باشید، از عقلتون استفاده کنید، از زورتون استفاده نکنید. این همه زور گفتید و زور زدید به اینجا رسیدید، بیاین از امروز تصمیم بگیریم از عقلمون استفاده کنیم اگر عقلی باقی مونده باشه. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. گفتم 90 دقیقه با شما خواهم بود. من روزایی که قرار دوستان برنامه داشته باشن، یا آقای امیرحسین لادن یا آقای مینویی یا دوستان دیگه، خب برنامه هم خلوتتر و کمتره تا روزی که قرار خودم 2 ساعت صحبت کنم. وقتی این دوستان نمیان حقیقتا ما هم کم میاریم. اگه بخوایم مزخرف بگیم چون شما اینجا هستی قربون صدقت که ما رو به خونت راه دادید اینا، میتونیم 10 ساعت هم حرف بزنیم، ولی حرف مفت بسه. بذارید ما ازتون خداحافظی کنیم بریم، ولی دوشنبه هم باز با شما خواهیم بود و دوشنبه ساعت 12 ظهر احتمالاً با کانون آوا هستیم، ساعت 2 بعد از ظهر برنامه سربی با مردم، و روز دوشنبه
بهش میگن شب سال نو یا میگن نیو ایر ایوز. خیلی جاها برنامه هست، همینجا فکر کنم آقای امید میاد میخونه و اگه جایی میرید امیدواریم خوب و خوش و سالم و سلامت باشید، اگرم نه که بشینید برنامه های سوربی با مردم رو تماشا کنید. ممنونم از اون دوستانی هم که هی چی میفرسن، از این علامت های خوشایند اینه که میفرسن به ما دیگه حالا یاد دادن. خیلی جالبه ها، بشر تا موقعی که تو ایران بودیم این بد بوده، حالا اومدیم آمریکا این خوب شده، حالا یه مدت دیگه باز بد میشه، یه مدت دیگه خوب میشه، بشر عوض میشه. خب این عوضی میخوام براتون خبرها رو بخونم یکم، یا اینجا ببینم کسی چیزی فرستاده. نه روی فیسبوکم، بله آقای زمانی میگه که 1:57 برای من فرستاده که سوربی برنامه زنده نداری. گفتم والا برنامه زنده ندارم، ولی خبر خوب اینه که خودم زنده هستم. بذارید من یک صفحه خبری رو هم براتون باز کنم، یه چند تاشو بخونیم و بعد بریم به کارو کاسبیمون برسیم. اینجا این میگه که پلم فروشگاه مواد غذایی همراه با پرسنل به دلیل ارزان فروشی، نامرئی کردن زنان مدل در تبلیغ لباس‌های برند ایرانی، مدعای بیت رهبری، نظامیان اینجا نشستن تا شما نگران نباشید و آب تو دلتون تکون نخوره، درختی که همپای دانش آموزان درس میخوانند. آه یه درخت توی اتاقی هست تو کلاس قطعش نکرده. این متنارم بعض وقتا درختی که هم باوی دانش آموزان درس میکنن. آقا اینجا بعض وقتا میخوان خونه بسازن، یه درختی رو نمیخوان قطع کنن، این درخته براشون به اصطلاح خاطره داره، پدر بزرگشون کاشتتش، مثلا یه چیز نگهش میدارن، خونه رو بغل این درست میکنن، حیاتشون اینجوری میکنن. ما ایرانی ها همش دنبال این هستیم که تیتر یا تایتل یه جوری باشه که فریب بده دیگران رو جذب کنه، جلب کنه، بعد که نگاه میکنن دوتا فرشن میدن میرن. من اون روز تیتر برنامه رو نوشتم که افشاگری فلانی، خبر فوری فلان، بعد نوشتم آیا شما هم این تیترا گولتون میزنه، و معلوم میشه که گولشون میزنه. اونی که اینجوری مینویسیم میره رو 600 و 700، اونی که معمولی میام می‌نویسیم جدیدترین برنامه سوربی 300 400، اینجوری میمونه. بله و اما علی اکبر امارتساز، سلطان اختلاس، دانه درشت، دانه درشت حلقه کرمان با پرونده هزاران میلیاردی، در این رابطه و اما افشای دلیل برکناری وزیر خارجه. این مثل این آقای که مرد، خشوقی یا خشوقجی، تو گلوی عربستان سعودی گیر کرده و اینو بهتون نشون دادم در رابطه با اینی که توی ایران دارن یه چند تا آدمای دست دوم دست سوم رو میگیرن و میکشن و اعدام میکنن که بلکه اون بالایا گیر نیفتن. از کی شروع شد؟ از اون آقای کی بود خدایا، راننده رفسنجانی بوده، بعد پولدار شده بود، ازبکستان میرفت این ور اون ور میرفت. الان اینجا نوشته که قطعه سلاطین، بعد نوشته که مرحوم مغفور سلطان قیر، گلچین روزگار عجب با سلیقه است، میچنید آن سلطانی که به ایران نموند، نمیدونم. بعد مرحوم مغفور سلطان سکه، مرحوم مغفور سلطان دلار، اینا رو هی یکی یکی، هرگز نمیرد دلش زنده شد به پول، برو نمیدونم مایه دار باش وگر راحت جهان طلبی که در نظام طبیعت بی مایه فقیر است. اینها قبرستونا رو میگه دارن از اینا پر میکنن. دیدید که چند مدت پیش هم در ماجرای این گرونی سکه و طلا و اینها یک کسی رو به عنوان سلطان سکه اعدام کردن، یک کسی دیگر به عنوان سلطان قیر. و اینا آدما وقتی مصاحبه میکنن اینا یا مش آدمای پررویی، ولی به نظر من حق اینا نیست که اعدام بشن، حق اینا این هست که تو دادگاه بیان بگن کیا پشت سر اینا هستن و اینا تو چه سیستمی میتونن این همه پول بالا بکشن، ولی اونا اینا رو میکشن. بابک زنجانی بود اگه اشتباه نکنم، یا یک دیگه شون بود شهرام فلان، اینا بیا دفعه جوونه مثلا 25 ساله میبینی میلیاردر میشه، بعد خود هم اینا میگیرن میکشن، پولاش هم دیگه معلوم نیست به کی میرسه. و اما ببینم دیگه براتون چی گذاشته بودم، این چیپ پاسپورت رو نشون دادم،
کپچر، اون عکس رو بهتون نشون دادم. یه نوشته‌ای هفته پیش پخش شد درباره رضا پهلوی و انقلاب که شده، این گفته بوده اینجوری. من فکر نمی‌کنم این درست باشه و اصلا این موقع این انقدر جوان بوده که نمیتونسته بگه من اگر پادشاه ایران بودم میرفتم سراغ آیت الله فلان. این مزخرفایی که این روزا با فتوشاپ درست کردنش آسونه. ولی اینو براتون بگم، اینایی که میرن ایران میان میگن آقا هر مشروبی میخواستیم بود، بهتره که مواظب باشین. بذارید من اینجا یک کم دیگه اینو بزرگتر کنم که شما بتونید اینجوری ببینی. کامرای دو میگه که در تحقیقی از ساقیان مشروب الکلی معلوم شده 90% مارک‌های برند و متداول مشروب در ایران از شیشه‌های بازیافتی و محتوایش از الکل طبی، ترامادول، شکر سوخته، آسانس و قرص خواب‌آور است. یعنی شما وقتی زنگ میزنی ساقی برد با موتوسیکلت ویسکی بلک لیبل فلان میاره، اسکاچ میاره، میگه این اول یه نفر توش ویسکی خورده، بعد اون شیشهشو فروخته، اینا شیشهشو استفاده میکنن، حالا چه آشغالی تو این هست خدا دانه. مواظب باشید اگه ایران میرید اون مدت که اونجا هستید، خب مشروب نخورید، راحت شلاق هم نمیخورید، کورم نمیشی. اگه میخوای مشروب بخوری آقا ایران نرو، ایران مشروب ممنوعه. البته میارن مثل این کولبرا از کردستان و اینا، ولی کی هست که ضمانت کنه که این مشروب درسته اون یکی درست نیست. شهرام جزایری خیلی ممنون میگه قهوه ترک با قاتا ارامنه جفت و جور میشن. قاتا چیه؟ شیرینیه؟ تو ایران یادتونه میگفتن قطق؟ میگفت که مثلا خوراک خالی خالی نخور، قطق کن یا قطق کن، یعنی یک کم مثلا بذار رو نون، بیشتر نون بخور. اینم از این دوستان عزیز. عکس دو تا عکس گذاشتم، هرچی میگردم پیداش نمیکنم. جالب اینه که نمیدونم چیم. آها این یکی بود، ایران سل، اون روزم دربارش صحبت کردم. و این ویدیو دوباره اینم از همون شق القمرهایی که ایرانی ها انجام میدن. مثلا این آقا میاد به شما نشون میده که نگاه کنید من تلفن رو زدم تو برق، چه اتفاق عجیبی میفته. خب حالا ما اینو دیدیم چی کار باید بکنیم؟ باید هممون این تلفنامون بندازیم سطل آشغال؟ خب آقا این تلفنا، مایکروویو، تلویزیون، کامپیوتر، تلفن، نمیدونم چی بگن، هر چی بگی شما این روزا یه ضرری داره یه منفعتی داره. شما حساب میکنی ضررش بیشتر یا منفعتش؟ احتمالا منفعتش. بله ایشون یه فازمت گرفته دستش. دوستان فازمت رو برای نشون دادن ولت و اینا استفاده نکنید، یه چیز بی خودیه. اصلا اون کسی که رشتش برقه فازمت به ندرت استفاده میکنه. اگر نداشته باشه اون آومتر یا مولتی میتر، میره دو تا لامپ معمولی رو به صورت سری با هم میبنده، بهش میگن لامپ آزمایش، با اون لامپ ها استفاده میکنه. حالا این آقا رو ما نشون میدیم، ببینیم بعد از این برنامه چند نفر دبی نمیرن، بعد از این برنامه چند نفر تلفناشون رو دیگه تو چارج نمیزنن، چند نفر تلفناشون رو میزنن تو سطل آشکا. ببینیم دستگاه فاز سنگی. حالا ما میگیرم تو دستم و تستش بکنم. برای سلامتی مزر با گوش موبایل وقتی تو شارژ کار نکنه. میتونه عوارضی زیادی داشته باشه. سلامی رو سر چه؟ حالا از شارژ درش بیام؟ اگه از شارژ بکشیمش بیدید الان بزن سرش. حالا بزنیمش تو شارژ.
بزن. بسیار عالی دوستان عزیز، بعد از برنامه من همه تون تلفوناتون رو بریزین دور، یا اگر میزنید تو چارج استفاده نکنید در حین چارج. ولی همه اون اتفاق افتاده، یه نفر داره صحبت میکنه بهش میگیم که صبر کن صبر کن چارج من داره تموم میشه، میریم سیمه رو برمیداریم میزنیم بهش و میسیم صحبت میکنه، ولی هیچ کدومش به جالبی اون نبود که پاسپورت داریم. میگم خب پاسپورت شما چی میبوتاج میشن فهمید کجا هست؟ میگم خودتون که رفتین گفتین من میخوام برم انگلستان. من نمیدونم، البته یادتون باش من فهم و شعورم خیلی کمه، به خاطر همینم هست گوشام دراز نشد. بعضی از دوستان اینقدر فهم و شعورشون زیاده اصلا نمیدونن چی کار بکنن، همینجوری گوشه داره دراز میشه. دیدی دیگه اون طرف زنگ میزنه، چی بگم والا، خواستم بذارم بعد گفتم ولش کن. این ماجرای 12 امام، 72 شهید، اینا رو ببین چرا همش اینجوری شماره ها، اونا رو بهتون نشون دادم، اونو نشون دادم، دیگه چیز دیگه نیست، بی خود وقتتون تلف نکنم الکی، بذارم برید به کار زندگیتون برسید. قبل از سال نو باز شما رو میبینیم، آخر سال هست و اگر مایل بودید حمایت کنید و اگر مایل بودید برنامه داشته باشید در تلویزیون مردم، یا برنامه‌هایی رو که دوست دارید توی تلویزیون مردم پخش کنید، باز پخش کنید. این هم از این. و گفت به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. روز و روزگار بر شما خوش. از شما دوستانی که با ما بودید در فیسبوک، مردم تیوی، یوتیوب و اون یکی دیگه کال تو لیسن که با تلفن زنگ میزنید و یادم هم میره شمارش اعلام کنم تو برنامه، ممنون و متشکرم. شما هم اگر پیشنهادی دارید برای ما بفرستید یا پیام بذارید. شماره تلفن ما اینجا هست 202-695-2573. هم میتونید تکست بفرستید هم میتونید پیام بذارید و 3 دقیقه صحبت کنید. اگه کمتون بود دوباره صحبت کنید، ولی هی اول 3 دقیقه دیگه دوباره نگید، دوباره سلام، دوباره دیگه 3 دقیقه کمه دیگه، زود نجات بدیم بره. و این هم از این قصه ما به سر رسید. خاله روباهه یا خاله گرگه نمیدونم چی، به مقصد نرسید. روز روزگار و شما خوش و به امید روزهای بهتر، آیندهی روشنتر برای تمام انسانهای جهان. مرسی. این خاموش، این یکی هم خاموش.